خف يمين بخيال كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضخائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين وتظل أنت كما عهدتك نغمة للآن لم يرقى لها تلحين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد وصلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. در درس قبل در رابطه با عمر طولانی امام دوازدهم علیه السلام و غیبت اون بزرگوار و حکمت غیبت امام دوازدهم و شرایط ظهور امام زمان علیه السلام و در رابطه با وقت ظهور امام زمان سلام الله علیه نکاتی به محضر عزیزان ارائه گردید که در واقع درس قبلی پایان بخش بحث مسئله مهدویت و مسئله امامت بود و بخش مربوط به امامت با درس قبلی به اتمام رسید. از این درس و بعد وارد بخش جدید می شویم، بخش مربوط به معاد که آخرین بخش این سلسله دروس خواهد بود. این درس در رابطه با اهمیت معاد و جایگاه معاد در اندیشه اسلامی محضر شما عزیزان مطرح می شود. کلمه معاد واژه است عربی از ماده عود، معادل فارسی آن عبارت است از بازگشتن. کلمه معاد در قرآن کریم صرفاً یک بار استعمال شده است، اون هم در همان معنای لغوی خود که عبارت است از بازگشتن. در سوره مبارکه قصص آیه 85 قرآن کریم می‌فرماید ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الی معادین، که خطاب به پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هست و خدای سبحان به پیغمبر اکرم وعده می دهد که روزی خدای سبحان شما را به مکه که شهر و موطن اصلی پیغمبر اکرم بود باز خواهد گردان. اما معنای اصطلاحی معاد یکی از اصول دین اسلام است، نه تنها یکی از اصول دین اسلام بلکه از اصول و از پایه های اصلی همه ادیان آسمانی هست. حکم اصول دین هم روشن است. بدین معنا اگر کسی اصل معاد را منکر بشود، معاد جزء عقایدش نباشد، خود به خود از مجموعه مسلمانان خارج خواهد بود. اما معنای اصطلاحی معاد این نکته هست که همه کسانی که متولد شده اند و سپس مرده اند و یا کسانی که بعد از این متولد می شوند و بعداً می میرند همگی در یک روز دوباره زنده می شوند، اصطلاحاً محشور می شوند و به حساب و اعمال همگی خدای سبحان بر اساس عدالت رسیدگی خواهد کرد. معنای رسیدگی این هست که به منظور دادن پاداش و به منظور عقاب کردن کسانی که مخالفت امر خدای سبحان را کرده اند این روز تشکیل می شود
میزان عدل الهی پابرجا هست و با حساب کتاب دقیق مجموعه به بهشت می روند، در حالی که جمع دیگر جهنمی می شوند. در معنای اصطلاحی معاد، اون نکته‌ای که بسیار اهمیت دارد و جای تأمل فراوان دارد حیات جاودانی هست. به این معنا که مراد ما از معاد یا عالم آخرت مهمترین خصوصیتش این نکته هست که اون حیات جاودانی و ابدی و همیشگی خواهد بود. پس معنای لغوی و معنای اصطلاحی معاد تا حدود برای شما عزیزان روشن شد. سوال بعدی اینجا هست که چه ضرورتی از بحث معاد داریم؟ به عبارت دیگر چه داعی هست؟ کدام انگیزه عقلایی و کدام ضرورت عقلی بر ما حکم میکند که انسان وقت خود را بگذارد و در خصوص معاد، در رابطه با اثبات معاد، تفاصیل مربوط به عالم آخرت وقت بگذارد و تحقیق نماید؟ پاسخ این سوال را با دو نکته خدمت شما عرض میکنم. یکی این که پاسخ دادن به معاد یکی از سوالهای اساسی و بنیادین بشر است. راجع به موضوعاتی که ما آگاه میشویم، در خصوص موضوعاتی که ما انسانها مطالعه میکنیم، یکسان نیستند. بعضی موضوعات اگر انسان از اونها آگاه باشد خوب است، یک نوع فضیلت برای انسان هست، ولی رابطه پیوسته و مهمی با سرنوشت انسان ندارد. مثل این که بنده آگاه باشم که عمیق‌ترین چاه نفتی جهان در کجای زمین هست، مثلا بلندترین کوه در کره زمین در کدام نقطه کره زمین هست. این دسته از معلومات اگرچه خوب هست، اگر انسان اطلاع داشته باشد کار ارزشمندی است، ولی رابطه تنگاتنگ و استوار با سرنوشت و حیات انسان ندارد. اما دسته از معلومات جور دیگر هستند، تعیین کننده هستند، در سرنوشت انسان بسیار اهمیت دارد. عالم آخرت و عقیده به معاد از این دسته دوم هست. نه تنها با زندگی ما و شما رابطه تنگاتنگ دارد، بلکه بالاتر از آن یکی از اساسی ترین سؤالهای بشری هست. به عبارت دیگر جزء چند تا سؤال بنیادی برای هر انسان اندیشمند و عاقل است. انسانی که مقدار فارغ البال باشد، مقدار بتواند فکر بکند، ناخودآگاه این سؤال برایش مطرح می شود. فطرتش، حس کنجکاوی انسان را وادار می کند که عاقبت من چی خواهد شد؟ بعد از مرگ به کجا خواهم رفت؟ آیا مرگ پایان زندگی من هست یا نه با این مرگ همچنان به حیات خودم ادامه خواهم داد؟ فکر نمی کنم در این جهت کسی از شما عزیزان مخالفت داشته باشید که سؤال انسان نسبت به بعد از مرگ و نسبت به ماهیت مرگ و نسبت به آینده و فردای انسان یکی از سؤالهای مهم و اساسی و ضروری بشر هست. بنابراین پرداختن به مسئله معاد، تحصیل اقناع عقلی نسبت به معاد، چه در صدد نفی و چه در جانب اثبات، در هر صورت برای انسان سؤال بسیار مهمی است. ارزش دارد که انسان وقت بگذارد، مطالعه بکند، تحقیق بکند تا به نتیجه مشخص و قطعی برسد. این اولین نکته هست. در خصوص این نکته همه شما عزیزان این جهت را می دانید که دانشمندان بشر و یا کلن بشر در پاسخ به این سوال دو منطق دارد. یکی منطق مکتب مادی هست. بر اساس مکتب مادی هستی مساوی با ماده هست، همچنانی که مرگ مساوی با نابودی هست. بر اساس این باور وقت انسان بمیرد برای همیشه محو و نابود خواهد شد. عالم دیگر چیز غیر از این عالم وجود ندارد. منطق همین افراد را قرآن کریم در سوره مبارکه مؤمنون آیه 37 به روشنی توضیح می دهد. این هی
الا حیاتنا الدنیا نموت و نحیا و ما نحن بمبعوثین، که به صراحت اینها خودشون اقرار میکنن که زندگی فقط همین زندگی دنیا هست، اگر بمیریم هیچ خبری بعد از مرگ ما نخواهد بود. این یک روش فکری هست، یک منطقی است که در پاسخ به این سؤال بنیادی دسته ارائه کرده اند. این جور پاسخ دادن اختصاصی به عصر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم ندارد. در هر زمانی، در هر مکانی و در عصر حاضر کم کسانی هستند که همین باور را دارند. هستی و زندگی را مساوی عالم ماده می دانند و معتقدند که با مرگ انسان همه چیز از بین خواهد رفت. در مقابل این باور و اندیشه مکتب انبیا قرار دارد. بر اساس باور مکتب انبیا مسئله کاملا عکس می شود. اولا هستی اعم از محسوسات هست، هستی اعم از ماده هست. موجودات چیزهای دیگری هستند که ما و شما با این حواس ظاهری ممکن است درک نکنیم. پس در جهان بینی الهی و بر اساس مکتب پیغمبران هستی و موجودات دایره بسیار وسیعتر و گسترده‌تری دارد. این اولین نکته. دومین نکته، بر اساس مکتب انبیا نه تنها مرگ مساوی با نابودی نیست، بلکه خود مرگ یک گذرگاهی برای زندگی نوین و با کیفیت نوین خواهد بود. زندگی که بسیار وسیعتر و بسیار گسترده‌تر و قابل قیاس با زندگی این دنیا نخواهد بود. اگر بخواهیم نوع تشبیه بکنیم، زندگی جنینی با زندگی این عالم را شما در نظر داشته باشید. چجور وقتی طفل در این دنیا پا به عرصه وجود میگذارد، ناگهان صحنه وسیع جلوی چشمش باز می شود که با اون دنیای قبلی، با دنیایی که در شکم مادر قرار داشت قابل قیاس نیست از هیچ جهتی. مثل ما و شما مثل اون طفل خواهد بود که با مردن دنیای وسیع جلوی چشم انسان باز می شود که هرگز قبل از آن تصور همچه عالمی را نمی کرد. در هر صورت در خصوص معاد نمیتوان مسئله را ساده و بسیار چیزی جزئی حساب کرد. با توجه به اینکه یکی از سؤالهای بنیادی بشر هست، ارزش دارد و لازم است که ما و شما وقت بگذاریم و پاسخ این سؤال را دقیقاً و اقناع کننده پیدا نماییم. دومین نکته‌ای که بسیار مهم است، لزوم دفع ضرر محتمل هست. احتمال وجود زندگی آخرت، احتمال وجود چنین عالم هر قدر هم که ضعیف باشد، ممکن است کسی چنین احتمال را اصلا خرافه حساب بکند. ممکن است ابتدا به ساکن اینجوری تصور بکند که چنین احتمال معقول نیست. با همه اینها عقل انسان حکم میکند که شخص متتبع وقت بگذارد و در خصوص معاد زحمت نماید. علتش این هست که اینجا محتمل یعنی نعمت دائمی و عذاب دائمی دو چیز بسیار مهم است. وقتی احتمال همیشگی مطرح هست، یا عذاب همیشگی یا نعمت همیشگی، عقل انسان نمیتواند این چنین احتمال را نادیده بگیرد، بلکه عقل حکم میکند که شما باید درنگ کنی، باید تحقیق بکنی تا صحت و سقم این احتمال برای کشف کشف بشود. انصافاً آیا اجماع تمام ادیان آسمانی، اعم از مسیحی و یهودی و مسلمانان، و اجماع تمام پیغمبران در طول تاریخ که پیغمبران نخبگان و خوبان بشریت بودند، آیا اجماع اینها در دعوت بر عالم معاد خود به خود موجب احتمال نمی شود؟ خود به خود برای انسان تا این حد موجب احتمال نمی شود که انسان
تحقیق بکند، تفحص بکند، ببیند که ادله قائلین به معاد قابل قبول هست یا نه خیر برای او اقناع بخش نیست. عقیده و فکر و باور باید با رضایت خاطر و با اطمینان خاطر تبدیل به تصدیق شود. درخت ایمان هیچ وقت با اکراه بارور نمی شود. ایمانی به یک چیز بعد از تأمل، بعد از درنگ و بعد از تحقیقات و تصورات است که بارور می شود. بنابراین در خصوص مسئله معاد با این اجماع قطعی که در میان ادیان آسمانی وجود دارد و با این تأکیدی که قرآن کریم بر آن کرده است و با این اجماعی که پیغمبران آسمانی سلام الله علیهم بر این مسئله دارد، انصافش این است که انسان وقت بگذارد، تأمل بکند، ببیند آیا مسئله معاد یک واقعیت هست یا خدای نکرده از واقعیتی بهره ندارد. مسئله بعدی دیگر، بعد از آنی که معنای لغوی و اصطلاحی معاد روشن شد و بعد از آنی که ضرورت تحقیق در معاد به اثبات رسید، سومین مسئله اهمیت اعتقاد به معاد هست. ممکن است شما عزیزان سوال بکنید، بر فرض معاد یک واقعیت هست، یک حقیقت هست، ما تحقیق کردیم، به معاد هم یقین پیدا کردیم، آیا این عقیده و باور نتیجه هم برای ما دارد، فایده دارد یا نه عقیده است بدون ثمره و بدون هیچ گونه فایده؟ در پاسخ به این سوال، اولین فایده که ایمانی به معاد دارد، آثار سازنده معاد در بهبود زندگی انسان هست. در این جهت من از شما عزیزان خواهش میکنم مقدار دقت بفرمایید. عامل اصلی در تعیین خط مشی برای زندگی انسان نوع نگریش انسان و انسان شناسی انسان است. به عبارت دیگر، برداشت ما و شما از کمال این خود انسان، از سعادت انسان، از شقاوت انسان و از حقیقت انسان چی هست؟ آیا ما انسان را موجود می‌دانیم که مساوی هست با همین 60-70 سال و در نتیجه مرگ را پایان همه چیز او می‌دانیم؟ نتیجه همچون روی کردی یک نوع راهکار در زندگی خواهد بود، در حالی که اگر انسان شناسی شخص او را به این نتیجه برساند که انسان موجودی است جاودانی، انسان موجودی است که برای همیشه آفریده شده است، خود به خود این انسان روی کردش در زندگی، خط مشیش در زندگی با سازوکار دیگر و با روش دیگری خواهد بود. لذا هست اگر روی کرد ما نسبت به انسان شناسی این باشد که انسان مساوی هست با ماده و در نتیجه روزی که مرگش فرا می رسد همه چیز از بین می رود، خود به خود سعادت او در لذت‌های دنیوی خواهد بود. جهتگیری او برای بهره‌وری بیشتر در زندگی این دنیا خواهد بود. او کوشش خواهد کرد که آسایش و اطمینان خاطر خود را، لذت بیشتر از زندگی دنیا را برای خود در این 60-70 سال فراهم نماید. اما اگر کسی لذت و کمال و سعادت خود را در ورای این دنیا جستجو نماید، در انسان شناسی خود به این باور رسیده باشد که ورای این عالم عالمی دیگر هست، عالمی که وسیع‌تر و گسترده‌تر هست، نعمت‌های غیر از اینجا دارد، خب خود به خود سعادت خود را در راحتی در اون زندگی جاودانی می‌بیند. پس برنامه ریزی او، تلاش و کوشش او، جهتگیری‌های زندگی او طوری خواهد بود که در اون عالم راحت باشد. وقتی به اون مقصد رسید، وقتی مرد، اونجا در اذیت و آزار نباشد. لذا هست که مسئله انسان شناسی و این که نسبت به انسان چه برداشته داشته باشیم، حقیقتش این هست که در خط مشی زندگی ما و شما بسیار تأثیرگذار و اهمیتی دوچندانی دارد. نه تنها
انسانشناسی در عرصه زندگی فردی ما و شما تأثیر گذار هست، بلکه در عرصه زندگی اجتماعی و رفتار متقابل افراد نسبت به یکدیگر هم تأثیر بسیار قابل توجهی دارد. در جامعه‌ای که ایمان به معاد و اعتقاد به معاد در اون راسخ هست، مردمش معتقد هستند که تک تک رفتارشون تحت نظر خدای سبحان هست و روز باید در مقابل رفتار خود پاسخگو باشند، مبارزه با ظلم، مبارزه با کجروی ها، مبارزه با افزون طلبی ها و امثال اون کار بسیار ساده خواهد بود. در اغلب موارد نیازمندی به زور نخواهیم بود. بنابراین یکی از مهمترین آثار عقیده به معاد بهبود زندگی بشریت هست. از همینجا هست که شما عزیزان پی میبرید که چرا این مقدار انبیای عظام علیهم السلام خصوصا دین اسلام روی مسئله معاد تأکید دارد. برای رسوخ باور به معاد انبیا علیهم السلام شبان روزی تلاش کردند و در این جهت کم نگذاشتند و هی اصرار میکردند که پیروان خود را نسبت به معاد عقیده‌مند سازند. در واقع ساختن جامعه آباد و ساختن جامعه قابل قبول و الگو یکی از ارکان مهم آن معاد باوری خواهد بود. معاد باوری نه تنها در زندگی فردی بلکه در زندگی اجتماعی و اقتصادی و سیاسی و تمام ابعاد یک جامعه نمونه و قابل قبول تأثیر گذار و رکن اصلی چنین جامعه خواهد بود. البته تذکر این نکته ضرورت هست که این همه اهمیت به معاد یک شرط اساسی دارد و اون شرط اساسی این هست که ما پیوستگی سعادت دنیوی و اخروی یا به عبارت دیگر یک نوع پیوستگی و ارتباط میان دنیا و آخرت را پذیرا باشیم. همون معادی که پیغمبران آورده است به این معنا که سعادت اخروی و نعمتهای اخروی متوقف بر اعمال صالح در این دنیا هست، متوقف بر عقیده درست در این دنیا هست، همچنانی که عذاب عالم آخرت، شقاوت عالم آخرت و نگونبختی در عالم آخرت اثر و نتیجه عقیده فاسد و رفتار ناشایست آگاهانه خود انسان خواهد بود. اگر این پیوستگی را و این مقدمیت را میان دنیا و آخرت ما و شما بپذیریم، اون وقت است که ایمان به معاد خود به خود نقش ممتازش در بهبود زندگی بشریت آشکار خواهد شد. دومین نکته یا اصلی که اهمیت معاد را برای ما و شما روشن می سازد، اهتمام فوق العاده قرآن کریم به مسئله معاد هست. انصافاً قرآن در این جهت کتاب عجیب هست. کمتر صفحه قرآن کریم هست، کمتر سوره قرآن کریم هست که در خصوص معاد صحبت نکرده باشد. بیش از ثلث آیات قرآن، یعنی قرآنی که بیش از 6000 آیات دارد، بیش از ثلث یعنی 1/3 آیات قرآن مربوطی به زندگی ابدی هست. پس ببینید تمام ابعاد وجودی انسان، تمام احکام دنیوی یک طرف، ایمان به معاد و عقیده به معاد یک طرف و این مقدار قرآن کریم به مسئله معاد اهمیت داده است. در هر صورت آیات قرآن کریم دسته های گوناگونی دارد. در بعضی دسته های آیات بر اصل ایمان به آخرت تأکید شده است، مثل سوره مبارکه بقره آیه 4 که قرآن کریم می‌فرماید والذین یؤمنون بما انزل الیک و ما انزل من قبلک و بالآخرة هم یوقنون. اهل تقوا کسانی هستند که ایمانی به آخرت دارند. در طایفه دیگر از آیات قرآن کریم پیامدهای انکار معاد گوشزد شده است.
و اینکه اگر کسانی معاد را منکر بشوند، ایمان به عالم آخرت نداشته باشند، روزی سزای عقیده و رفتار خود را خواهد دید. باز در قرآن کریم سوره مبارکه اسراء آیه 10 می‌فرماید و ان الذین لا یؤمنون بالآخرة اعتدنا لهم عذابا الیما. کسانی که ایمان به آخرت نیاورند، نداشته باشند، منتظر عذابی دردناک خدای سبحان باشند. در بعض دیگر از آیات قرآن کریم نعمتهای ابدی خداوند یادآوری شده است، همچنان که در بعض دیگر از آیات از عذابهای جاودانی صحبت به میان آمده است. در سوره مبارکه الرحمن آیه 46 قرآن کریم می‌فرماید ولمن خاف مقام ربه جنتان. کسی که از مقام پروردگار خود بترسد، اظهار بندگی نزد خدای سبحان بکند، به باورش با عملش بندگی خود را در مقابل خدای سبحان به اثبات برساند، پاداش او 2 بهشت خواهد بود. یک بهشت بر اساس عمل صالحش و بهشت دیگر تفضل خدای سبحان هست که عالم آخرت بخش عمده از نعمتها بر اساس تفضل و عنایت و مهمان نوازی خدای سبحان استقرار یافته است. در سوره مبارکه واقعه آیه 42 اونجا قرآن کریم می‌فرماید فی سموم و حمیم. دسته از انسانها وقت عذاب میشوند در میان حرارت سوزان و آبهای داغ قرار دارند، آبهای جوشی که برای این دسته افراد خدای سبحان به عنوان عذاب آماده کرده است. در هر صورت وقتی قرآن کریم را ما و شما مطالعه بکنیم، از ابعاد گوناگون با تفصیل بسیار مثال زدنی در خصوص معاد صحبت کرده است. تمام ابعاد و مراحل قیامت، شهود قیامت، تفصیلات نعمتهای بهشتی، انواع عذابهایی که در جهنم هست، در هر صورت در خصوص معاد همانطور که عرض کردم بیش از 1/3 قرآن کریم راجع به عالم آخرت و معاد هست. امیدوارم که انشاءالله در درس‌های آینده تا حدودی به بعض این آیات بتوانم به محضر شما عزیزان اشاره کنم. در هر صورت در اولین درس مربوط به بخش معاد امیدوارم که معنای لغوی و اصطلاحی معاد، لزوم تحقیق و تفحص در ارتباط با معاد و اهمیت اعتقاد به معاد برای شما عزیزان روشن شده باشد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. غلا يسار واستخف يمين بكيال كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضغائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين